$6 million? $6 million. $6 million I'm bid. Thank you, sir. 6.5 million. 7 million. $8 million. اون روز قرار بود گرونترین بوگاتی تاریخ بوگاتی مزایده بشه و اون ماشین مهمترین ماشین اون روز بود. ما مثلا یه دو تا بچه خارجی که از هیچ شروع کردیم یهو نشستیم تو لوور پاریس، پولدارترین آدمای دنیا دور برمون تو اینا هستیم و داریم قیمت میذاریم رو ماشینا. بچه‌ها من میرم تو جنگل برای خودم سریال ضبط میکنم. امید جان میره دبی کاپوچینو میخوره، چای میخوره، اشغال میکنه، با لامبورگینی یه تور برگزار میکنه و میره مزایده. امید من چند تا سوال ازت دارم از اونجایی که من نتونستم همراهت بیام. جات خالیه، واقعا جات خالی. جام خالی. یه روز قبلش به من زنگ زده مهران پاشو بیا دبی. واقعا ولی بهت زنگ زدم گفتم پاشو بیا. امید این مزایده‌ای که برگزار شده مال چه شرکتیه؟ ساده‌بیس انگلیس. بعد خیلی معتبره جوری که من شنیدم. سالی چند بار برگزار میکنه و تو چه کشورهایی؟ ببین ساده‌بیس رو هم رفته اصلا واسه مزایده جزو معروف‌ترین شرکت‌های دنیاست. شاید فقط غیر ساده‌بیس فقط یک کریستیس باشه. آره. و این دوتا دیگه بزرگترین اسمو دارن. مزایده‌های ساده‌بیس یه چیزی در حدود 300 سال تاریخ دارن. یعنی اولین مزایده ساده‌بیس تو سال 1744 میلادی بود. یعنی نزدیک 300 سال پیش، 280 سال پیش. امید برای اینکه بتونی وارد یه همچین مزایده بشی چطوریه؟ مثلا میری اونجا پیش باجه میگه آقا من امید معزنم، یه کارت ازش میگیری و میری مزایده می‌کنی؟ نه اصلا اینطوری نیستش. از قبل باید رجیستر بشی، یعنی اس‌پی‌سی بکنی. از قبل چکت میکنن. شرایطش بعد چیه؟ ساعتتو نشون میدی؟ نه بستگی داره بخواد چه کار کنی. ازت میپرسم مثلا رو کدوم ماشین تو میخوای قیمت بذاری یا مثلا ساده‌بیس تابلو مزایده میکنه یا مثلا تابلوهای گرون، تابلو مثلا پیکاسو و اینا آثار هنری. آره یا مثلا جولریای خیلی گرون و اینا الماس‌های عجیب غریب و اینا. و واسه این کار ازت میپرسن تو واسه چی میخوای بیای پیشمون و مثلا بعد چک میکنم مثلا اوکی اون آیتمی که تو میخوای روش قیمت بذاری مثلا 100,000 یورو، 1 میلیون یورو یا 100 میلیون یورو با واسه اون مبلغ تو باید مدرک نشون بدی که واقعا تو میتونی این پولو بدی یا مثلا استیتمنت بانکی میاری یعنی فیش بانکی که بگی من این پول موجوده تو حسابم. و یه سوالی بعد داره امید مثلا آقا میری اونجا کرم داری خب مثلا میگه آقا من این بوگاتی رو 5 میلیون میخوام بعد پول رو نداری میتونی کنسلش کنی میتونی بگی من ندارم دیگه نمیخوام. ببین به مشکل میخوری یک ساده‌بیس 13% رو حتما ازت میخواد و دو بعد مثلا یه راه پیدا کنی که مثلا یه ضرر زیان هم به صاحب قبلیش بدی که مثلا میخواست ماشین مزایده بده بفروشه چون که اون خب میتونه بگه تو به من ضرر زدی. من اون روز میتونستم ماشین رو بفروشم مثلا با این پول کار داشتم میخواستم بعدا یه دیل دیگه باش ببندم و دیگه خب یه چیزی هم حساب کن اونایی که مثلا تو ساده‌بیس شرکت میکنن دیگه واقعا تاپ ترین های دنیا و دیگه تو همه اسمت خراب میشه مثلا پخش میشه طرف اومده قیمت گذاشته و نخریده از آخر یعنی دیگه تمومی این کارو بکنی. سلام بچه‌ها ما امروز آلمان نیستیم ما دبی هستیم. متاسفانه امروز ویدیو فقط با من بچه‌ها جان مهران جون خالی که امروز نمیتونه پیشمون باشه ولی بیاین با من که بهتون امروز توضیح بدم که قراره چه اتفاقایی بیفته. ما امروز در دبی گلف کلاب هستیم و من اومدم رو بعضی از ماشین‌های ساده‌بیس که خیلی علاقه دارم بخرمشون قیمت بذارم. البته من میخوام ماشینا رو بخرم که بعداً با استفاده دوباره بفروشم. البته خب تو این مزایده‌ها خیلی سخته چون که نه فقط دیلر میاد ماشینا رو بخره مشتری پرایوت هم هستن که این مشتری‌ها خب مسلماً حاضرن یکم بیشتر از ما دیلرها پول بدن. امروز گرونترین پاگانی دنیا قراره تو مزایده فروش بره. بچه‌ها میگن ارزش ماشین یه چیز در حدود 15 تا 20 میلیون یورو. ما هم امروز قراره رو این ماشین قیمت بذاریم. چیزی که باید شما بدونید اینه که این مزایده‌ها خیلی پیچیدن. قیمت‌هایی که ما امروز میگیم واقعا نت هستن. چرا؟ اولا امروز قیمت‌ها به یورو نیستن به دلارن. یعنی من که از اروپا میام همیشه باید تبدیل بکنم قیمت‌ها رو از دلار به یورو که ببینم دارم چقدر قیمت میدم. رو اون قیمتی که ما امروز مثلا حاضریم بدیم اگه موفق باشیم و بالاترین پیشنهاد رو بدیم مثلا بگیم فرضاً 2 میلیون دلار واسه یه ماشین رو این مبلغ آدم باید به خود ساده‌بیس 13% کمیشن بده. من بعداً بخوام همین ماشین رو که الان 2 میلیون دلار به اضافه 13% کمیشن ساده‌بیس که میخرم ببرم آلمان دوباره تو آلمان 10% باید گمرکی بدم واسه این ماشین و بعد این دوباره 19% باید VAT بدم روی این ماشین. یعنی الان ما واسه شما نشون میدیم که یه ماشینی که فرضاً من امروز میخرم 2 میلیون دلار بعداً به یورو با تمام مالیات‌های خرج و کمیشن ساده‌بیس چقدر به من تو آلمان تموم میشه. یعنی این قیمتی که امروز میدیم بعداً هنوز یه چیز در حدود 30% بیشتر خرج‌های جانبی داریم تا این ماشین واسمون برسه آلمان و تموم بشه. یعنی اون مبلغی که ما امروز قراره واسه ماشینا پرداخت بکنیم بعداً یه چیزی در حدود 40% هنوز خرج‌های جانبی داره تا این ماشین برسه دستم آلمان و بتونم بفروشمش. بچه‌ها
بیاین با من که من بهتون ماشینا رو نشون بدم که قراره امروز روشون قیمت بذاریم. یکیشون اینه، فراری 812 کامپتیسیونه کوپه. ساده‌بیست خودش قیمت گذاشته روی این ماشین 1,500,000 تا 1,700,000. واسه من به عنوان دیلر این ماشین تو مایه‌های 1,300,000 میارزه که بخرمش. ماشین تو دبی رجیستر شده، یعنی واسه من میصرفه که من این ماشین رو اگه قراره امروز بخرم تو خود دبی هم دوباره بفروشمش، چون که تمام کارهای گمرکیش تو دبی انجام شده، مالیاتش هم پرداخت شده. فقط این ماشین ما یه پاگانی BC کوپ داریم. امروز من قرار نیست روی این ماشین قیمت بذارم چون که به نظر من این ماشین نمیارزه، ولی اون یکی پاگانی که توه یه ماشین خیلی بخصوصه، یه پاگانی زوندای LM، یه وان آف وانه که امروز احتمالاً میشه گرونترین پاگانی که تو تاریخ پاگانی فروخته شده. هنوز درست معلوم نیست که چقدر قراره این ماشین فروش بره، ولی خب منم جز بیدرا هستم و رجیستر شدم. یعنی فقط کسایی که از ساده‌بیست تایید شدن و این کارتو دارن امروز اجازه دارن پیشنهاد بدن واسه ماشینا. همینطوری الکی هم شما نمیتونین رجیستر بشین. مثلا اگه شما بخواید امروز مثلا بگید من میخوام بیام تو مزایده پیشنهاد قیمت رو پاگانی بدن، خب ساده‌بیست میگه این ماشین یه چیزی امروز در حدود شاید 10 تا 20 میلیون دلار فروش میره و آدم اگه بخواد رجیستر بشه باید ثابت بکنه به ساده‌بیست که آدم واقعا این پولو داره. یعنی ساده‌بیست شما رو چک میکنه و اگه شما بتونین به ساده‌بیست ثابت بکنین که شما این پولو دارین، تازه اون موقع شما رجیستر میشین به عنوان بیدر. یعنی همینطوری الکی کسی نمیتونه بیاد بگه خب تمام مارکت رو خراب میکنه. فرض کنین یکی بیاد الکی مثلا بیاد رجیستر بشه، الکی قیمت بذاره رو ماشین و بعدش در بره. خب بچه‌ها اینا یه چند تا ماشین دیگه هم هستش که دوست دارم به شما نشون بدم. یکی از دوستام امروز دنبال این ماشینه، مکلارن P1 که ساده‌بیست چیزی در حدود 900,000 تا 1,150,000 تا قیمت گذاشته روی این ماشین. این خودم هم دنبال این ماشین بودم، خودم هم قرار بود امروز روی این ماشین قیمت بذارم. دوستم به من زنگ زد، اتفاقا دوستم ترکیه است. گفت امید اگه میشه تو امروز دنبال این ماشین نباش چون که من میخوام بخرمش. من گفتم باشه که ما مثلا قیمت ماشین الکی نبریم بالا. من امروز واسه این ماشین میکشم کنار، قیمت نمیذارم. کنار گرونترین پاگانی که امروز قرار فروش بره و من رجیستر هستم و خودم هدفم اینه که این ماشین رو امروز بخرم، لامبورگینی چنتناریو رودستار، یک از 20 تو دنیا. بیس این ماشین لامبورگینی آونتادوره که لامبورگینی واسه 100 سالگی شرکتشون یه چنتناریو ساخت. چنتناریو ایتالیاییه و میشه 100 سالگی. و این ماشین سختم نداره اگه دقت کرده باشین. یعنی فقط این ماشین همینطوری میتونیم بخریم. من خیلی دنبال این ماشینم چون که من فکر میکنم احتمالاً بتونم معامله خوبی روی این ماشین بکنم. ساده‌بیست میگه 1,700,000 تا 2,300,000 قیمت گذاشتن رو ماشین. بعضی وقتا قیمتی که در واقع پرداخت میشه واسه این ماشینا زیر اون قیمتیه که ساده‌بیست خودش قیمت میذاره روش. بعضی وقتا هم خیلی بیشتر. هنوز نمیدونم قراره چی بشه، ولی حتما سعی میکنم من این ماشینا امروز بخرم. خب بچه‌ها الان اعلام شده که همه اونایی که قراره امروز بیت بدن رو ماشینا، این پیشنهاد بدن، لطفاً بیان تو و بشینن رو جاهاشون و تمام مزایده رو امروز واسه شما فیلم برداری میکنیم به انگلیسی. متاسفانه مهران جان نیستش پیشم، جاش خالی، ولی بعدن که دیگه مزایده تموم شد دوباره به ایرانی واسه شما تفسیر میکنم که چه اتفاقایی افتاده. از الان به بعد چند دقیقه ویدیو به انگلیسی ادامه داره. ماشینایی که برای مزایده انتخاب کرده بودی که دوست داشتی تو همینجا قیمت پیشنهادی بدی چیا بودن؟ خب اولین ماشین لامبورگینی چنتناریو LP 770 بود. اینجا عکسش هست و من دور ماشینم نشون داده بودم به بچه‌ها. این اولین ماشینی بود که بیشترین قیمتی که دوست داشتی بدی چقدر بود؟ ببین 1,700 1,750 چون که این ماشین تو مایه‌های 2 میلیون دلار فروش میره و من خب 200 تا خب مسلماً میخوام روش بخورم دیگه. سود Well, take a good look. Isn't the car absolutely magnificent? Well viewed, as you can expect. And what should we say? $800,000? $800,000 anywhere? 800,000. 800,000 I have. 800. امید این قیمتایی که این پایین نوشته اینا چجوریه؟ داستانشون چیه؟ خب این دیگه آنلاین هم استریم میشه. خب نه فقط اون نفرایی که اونجا هستن میتونن قیمت بذارن، اینترنتی خودت میتونی رجیستر بکنی، بشین پای کامپیوتر خودت بزنی و این تو لایف استریم هم تلفنی. این ایجنت های ساده‌بیست اونجا تلفنی هم وصلن به مشتریاشون. سابقه تلفنی هم داشتی تا الان؟ آره اتفاقا یه بوگاتی هم خریدم یه بار. یه بوگاتی تلفنی با همین اشتفان که الان پیشم نشسته و داره راهنمایی میکنه. من فکر کردم این رقیبه داره اینم پیشنهاد میده. نه این ریلیشنشیپ منیجر منه، یعنی مسئول منه تو ساده‌بیست. از چند هفته پیش همیشه با من ارتباط برقرار میکنه، میگه امید حواست باشه فلان روز ما دوباره مزایده داریم تو دبی، تو لندن، تو پاریس. یعنی اینا کار میکنن با اون.
میشه ولی اینا یه جورایی فروشندن. فروشنده منیجر تو هم هست. آره منیجر من هست و اینا واسه مزایده مثلا اون روز مثلا 40 50 تا ماشین مزایده میشن. اینا واسه هر ماشین اون یه دونه مشتری رو انتخاب میکنن که شانسش از همه بیشتره که مثلا بتونه اونو بفروشه، چون که همزمان با 5 تا مشتری که نمیتونه حرف بزنه. یه ویدیو اتفاقا هستش تو یوتیوب آلمانم. اینجا اتفاقا ببین یه روزی بود مزایده تو ایتالیا بود. بعدش من نرسیدم برم ایتالیا، حقیقتش هم یادم رفت. بعدش من رفته بودم سینما. یهو از سینما نشستم، اشتفان به من زنگ میزنه میگه امید یادت نره یک ساعت دیگه مزایده بوگاتیه. سری برگشتم خونه، لایف استریمو رو تیوی خودم روشن کردم و تلفنی گرفتم اشتفانو. بذار ببینیم چیزی هم خریدی؟ آره ببین اون روز مزایده بوگاتی شیرون بود. بعدش من دیگه تلفنی من نشستم خونه، گوشیمو گرفتم دستم گذاشتم روی اسپیکر و دیگه تلفنی با اشتفان در ارتباط بودم. چه جالب. بچه‌ها خیلی برای من جالب. مثلا تو خونه بشینی اینجوری تلفن رو برداری بوگاتی بخری. Georg 2 Millionen. Ah, da sehe ich ihn. الان اینو دقت کردی من به آلمانی دارم میگم 2 میلیونن، آره. یعنی 2 میلیون میلیون. و همزمان این همون ثانیه یکی دو ثانیه بعد استفان اونجا میبینی پشت تلفن دقیقاً. دستشو بلند میکنه میگه 2 میلیون. اینو واسه من میگه الان تو اون لحظه. بعد اینا خودشون همگی گرگن، قبول داری؟ دیگه اصلا قیافه هاشون رو نگاه کن، اینا دونه دونه گرگن. یعنی این کت شلوارا که میپوشن اروپایی‌های اولدمانی هستن که واقعا یعنی هدفشون بهت بفروشن، یعنی رابطه دوستی باهات برقرار میکنن ولی بعد خیلی حواست همش باشه. بیزنسه. 2,3 Millionen. می‌بینی الان یه ایجنت دیگه است که واسه مشتری دیگه اونم تلفنی دستشو بلند کرد و گفت 2 میلیون و 100. 2.3 این 2.3 از من برای تو بود. بود. ببین سریع هم بچه‌ها انجام نمیدم. مثلا میگه 2 و 3 خیلی وای میسه. اینجوری نیست میگه 1 2 و 3. اولش خیلی سریعه، یعنی اولش 1 و 400 1 و 500 1 و 600 1 و 700 2 میلیون 2 و 100. به اون جایی که میرسیم که حساس میشه اینا خب هدفشون اینه هر چقدر گرونتر بتونن ماشینو بفروشن بهتر. دیگه از آخر خیلی یواش پیش میرن. Sag ihm, er soll den Hammer schwingen. 2.3 with Stefan on the telephone. یعنی این داره میگه الان 2300 با استفان تلفنی. الان 2.4 گفت. الان استفان هم پای تلفن داره به من میگه یکی تو سالن آره. که اینجا نشسته حضوری داره 2400 میگه. 2,500,000 bitte. 2.5, thank you. And I'm going to sell the car, ladies and gentlemen. Pay attention, you're out. Thank you for your bids. Appreciate it. ببینی دوربین داره خیلی میلرزه. دلیلش اینه من خب اصلا اون روز اصلا دیگه یادم رفته بود که مزایده است و بیرون بودم با بچه‌ام سینما بودم. اینجا هم دیگه به دخترم گفتم، دخترم اون موقع 9 سالش بود. بهش گفتم بیا تو این آیفون رو بگیر. حالا شاید ماشین رو خریدیم. حالا معلوم نیست که عقلا بعداً ویدیوش هم داشته باشه. یعنی اونجا تو خونه با یه آیفونی که داشته ازت فیلم یعنی می‌گرفت. بچه 9 ساله هم استرس 1000. 2.5, and I'm selling the car to Stefan's bidder on the telephone. Gus, you're out. Online, you're out. Sholto, are you ready? Are you sure? Mach keinen Scheiß, wir I'm haben es selling gleich. the car, 2.5 million euros. Fair warning, last chance. Jawohl! 5125. و یس. آره دیگه بعدش هم اشتفان دیگه میگه باشه خریدیم ماشینا مبارک باشه گوشو میذاره. چون که بعد بره دنبال ماشین بعدی. امید خیلی دوست دارم اولین مزایدت رو ببینم. اونم داری ازش فیلم؟ اون اتفاقا سال 2022 جنوری تو پاریس 2 بود. سال پیش یعنی. تو لوور پاریس. و خب همه میدونن من خیلی بوگاتی باز هستم و اونجا دعوت شده بودم واسه مزایده بوگاتی شیرون پروفیله. من اونجا شنیده بودم که امید کسی که به آخرین بوگاتی شیرون پروفیله اومد قیمت پیشنهادی داد. اون روز خیلی واسه ما هم خیلی جالب بود چون که اولین مزایده بود که ما رفته بودیم. واسه این ماشین واسه این بوگاتی شیرونه یعنی تمام گرگای دنیا تیز کرده بودن. یعنی همه دیلرها از سراسر دنیا اومده بودن و حتی تمام هیئت مدیران بوگاتی اومده بودن پاریس اون روز. منم با شریکم رفته بودم که دوست صمیمیم از سال 1997. کواک خودش ارمنیه. ما مثلا یه 2 تا بچه خارجی که از هیچ شروع کردیم یهو نشستیم تو لوور پاریس، پولدارترین آدمای دنیا دور برمون تو اینا هستیم و داریم قیمت میذاریم رو ماشینا. چیزی که خیلی جالب بود اون روز هیچ کس با ما حساب نکرده بود. یعنی اصلا هیچ کس ما رو زیاد جدی نگرفته بود. مثلا این گرگای ساده 20 این فروشنده‌های ساده 20 خودشون بیشتر دور بر آلمانیا، فرانسویا، انگلیسی‌ها مثلا یکم مسن‌تر بودن و همچنین مثلا هیئت مدیران بوگاتی و اینا همه رو ما اصلا فوکوس نداشتن. بعد یه سالی هیئت مثلا مدیران بوگاتی اونجا چیکار می‌کردن؟ خب ببین اون روز قرار بود گرونترین بوگاتی تاریخ بوگاتی مزایده بشه. این یه اتفاقی که شاید هر 100 سال یه بار پیش بیفته و بخاطر تمام هیئت مدیرانش هم
اومده بودن. یعنی اینقدر اهمیت میدن به محصولی که تولید کردن. آره. خیلی دمشون گرم. یاد ایران خودرو افتادم. اینجا داره مزایده شروع میشه از 2 میلیون یورو. من و شریکم اونجا نشسته بودیم. بعدش ما اون موقع هنوز انقدر ببو بودیم، مثلا میترسیم ما بیت بدیم ما رو نبینن. شریکم 1 متر و 90 قد دشه. کارتو داده بودیم دست اون، گفتیم همیشه تو بلند شو، دستتو بلند کن واسمون. ولی خب میبینی همیشه داریم با هم مشورت میکنیم. 2.6, new bidder 2.7, 2.8, 2.9 behind you. الان مثلا میبینی اینا همه گل. همه قشنگ معلومه می‌بینی ازش. همه ایستاده و اون ماشین مهمترین ماشین اون روز بود. تو سالن همه بودن، ببین همه خرپولای اروپا اومده بودن، پای تلفن تمام پولدارای دنیا بودن، اینترنتی همه لاگ این بودن. حتی من میدونم که خانواده پادشاهی قطر هم داشت اون روز رو این ماشین قیمت میذاشت. 3.2 I have online, 3.3 I have 3.4 online. این پایین این آقاها که اینجا نشستن ردیف اول دوم، حالا زیاد تو تصویر معلوم نیست، اینا همه هیئت مدیران بوگاتی بودن، لابلای مشتریای خیلی های رولر نشسته بودن. مثلا یکم سوکشون بدم بگم یا قیمت بذار و نترس و برو جلو اینا. اینو میبینی اینجا، میدونی این کی هستش؟ این ماتریماتسه. میشناسم. فکر کنم مدیر عامل بوگاتیه. مدیر عامل بوگاتی و ریمات که ماشینای برقی میسازن. ریمات سریع‌ترین ماشین برقی. الان دیگه دوستمه، یعنی خیلی رفیق شدیم با هم. آره. ولی اون موقع هم دیگه رو نمیشناختیم. من از خودش هم اتفاقا آلمان بزرگ شده، از کرواسی میومد خانواده‌اش، آلمان بزرگ شده و حتی 1-2 سال از منم جوان‌تره. 4.6 online, 4.7, 4.8 online. ما رو اونجا می‌بینی نشستیم. آره. ببخشید که میگم تو خودمون. ببین آخه یعنی ضربان قلبمون 1000 عرق می‌کردم، سردم میشد، گرمم میشد. یعنی خیلی کول و ریلکس نشسته بودیم خب، ولی یعنی از تو یه حساب کتاب می‌کنی 5 میلیون به اضافه 13%، به اضافه 19% مالیات، به اضافه این، به اضافه این، وای رسیدیم به 7-8 میلیون یورو. اگه اشتباه بکنیم، اگه الان 7-8 میلیون خرج بکنیم و بعدش نتونیم ماشین رو بفروشیم، 1000 تا فکر داری. یه هر 1 ثانیه 1 سال واسط میگذره. بهت حق میدم. ببین چرا؟ چون ببین امید، ما همین الان 5 ثانیه از فیلمو دیدیم، قیمت از 1 میلیون اینقدر سریع رفت روی 47 700,000 یورو توی 5 ثانیه افزایش قیمت داد. حتی میترسی کلت رو بخارونی، 100%. چون که میترسن دستتو اینطوری بلند کنیم بگم آها باشه 6 میلیون 7 میلیون اینطوری. New bidder seated at 5,200,000. 5200 5.3 online. 5300 5.4 seated on my right. اینجا نگاه کن دیگه یواشاش رنگمون داره میپره. 5600 الان نگاه کن 6 million. Thank you Oliver. من تازه داشتم به شریکم میگفتم بگو 6، یکی دیگه گفت 6. اینجا دیگه زورای آخرمون رو دیگه داره. آره دیگه آخرشه. و الان اینجا قشنگ معلوم بود دستشو بی جون برد. ولی الان دیگه یه چیزی دقت کن، میبینی کلا دیگه هی دارن چی به سمتمون برمیگردن. یهو 6700 پریدیم رو 7 میلیون. ما لیمیتمون 6 میلیون بود اون روز، یکم جوگیرم شدیم تا 7 میلیون هم حتی رفتیم. 7200 یهو خب رفتیم رو 7200. یکی دیگه آنلاین زد 7200. ولی حالا نگاه کن چه اتفاقی داره میفته. حالا نگاه کن حالا نگاه کن. یهو دیگه همه که تو سالن بودن همه دیگه اوت بودن. یهو نگاه کن تمام اینا دارن میریزن رو سرمون. یهو دارن میگن شما کی هستین؟ خوش اومدین، تا چقدر میخواین بیت بدین؟ ببخشید به شما توجه نکرده بودیم. یهو میبینی دیگه گرگ‌ترین گرگشونه، دیگه موسفیدشونه. و دیگه نگاه کن رو 8 میلیون دیگه خودم هم دوربینمو در آوردم. دیگه خودم گفتم اوکی دیگه از اینجا به بعد فیلم برداریه. 8 میلیون و نماینده خانواده سلطنتی قطر یهو بیت داد. اینجا ادامه داره. 8500 8600 Sold. Thank you very much. با تمام مالیات ها این ماشین تموم شد 12 میلیون و 500. حالا میدونی کی ماشین رو خرید؟ یه نفر که اصلا اونجا نبود، یه آرژانتینی ماشین باز خیلی خیلی پولدار که تو اروپا، تو من خودم میشناسمش، جزو مشتریام هم هست. بعدم تازه فهمیدم که یارو پشت خط بود تمام وقت. گفت آره من گذاشتم شما بچه‌ها برین همه بازی بکنین، همدیگه رو اذیت بکنین تو سالن. من وقت ناهارم بود، شما دیگه بازیاتون رو کردین، من یه قیمتی گذاشتم رو ماشین گفتم مال منه. یهو رفت رو 8، بعد از 8 دیگه نرفت رو 8 تا 100، رفت رو 8 و نیم. ولی ببین سراسر دنیا همه مردم بیت میدادن. بالاترین بیت رو آقای آرژانتینی داد، دومین بیت رو نماینده قطر داده بود، سومی ما داده بودیم. اون روز ما خیلی بوست هم شدیم اتفاقا. همون روز هیئت مدیران بوگاتی ما رو واسه شام دعوت کرد. یعنی یه ایرانی خودساخته با شریکش پا میشه از آلمان میره تو لور به پاریس و سومین بیت پرفروشترین بوگاتیه توی تاریخ رو میده. بوگاتی شیرین و پروفیله که آخرین مدل ماشین بوده. Well, take a good look. Isn't the car absolutely magnificent? Well viewed, as you can expect. And what should we say? $800,000? $800,000 anywhere? 800,000. 800,000 I have. 800. 850. 850. 1 million. 1 million.
1 million. 1 میلیون تو داری؟ نه هنوز من هنوز هیچی نگفت. الان دقیقاً نقش امید برعکس شده. وایساده بخه بیان پیشنهاداشونو بدن، خودش گذاشته برای آخر. دیگه ما یکم تجربهمون بیشتر شده بود. می‌بینی پاریس که بودیم مثل ببوها 2400 2500 آره ما میدونی دیگه الان یکم یاد گرفتیم، یکم ریلکس تر شدیم دیگه. خودم اصلا با تیشرت میرم. آره دقیقاً می‌خواستم بگم اون وقت تو پاریس کت شلوار، اینجا با تیشرت. دیگه عادت می‌کنی به همه چی دیگه. Trying to scare you away, sir. 1.1. Machen wir jetzt schon die 1,5? At 1.1. I've 1.2 behind you. 1,5. 1.5. At 1.5 million. Jetzt haben wir es. 1.6 million. 1.6 million dollars. 1.6 million dollars. Ah, das Auto ist mehr wert, oder? Try 50. Das nicht. Wir machen 1,635. 1.6 million dollars. 1,650. Should I go Car is 1,650? selling. You want to team up? 1.65. Nah, too late. 1.65. Too late, bro. million. Wanna go? 1.65. Half? 50-50? 1.7. Bro, we're too late. That's a private bidder. On the telephone, with Harvey Stanley. If we go 50-50, let's do 1,750. Bro, let's go 50-50 on the car. 1,75. 50-50? We're gonna keep the car, yeah. Yeah. And I'm gonna take this. It's already at 1.7. Bro, we're too slow. امید جان با این می‌خواستی تیم اپ کنی نه؟ آره این اتفاقا دوستمه که بغلم نشسته. خودش هم کلا معروفه تو دبی، صاحب لاکچری سوپرکار رنتلز هستش احمد. اش اونجا بودیم دیگه با هم داشتیم قیمت می‌ذاشتیم. گفتم داداش بیا خب بیا یکم همکاری بکنیم. 1.8 That's a private buyer chasing the car. 1.8 against the online. It's with Harvey's bidder at 1. Ich sag ja, Omid muss mit mir am Telefon sein. Million Yeah. dollars here at RM Sotheby's, nice car, though. Dubai. It is. It's a bargain. It's a lot of money car. Fair warning now. It's a bargain for private buyer. I sold the coupe in March for $2 million. I'm stuck because I bought too many cars. Going I'm fucking sure. If we think go we sold the 1,850, they go 1,900. second Well, I time. just sold now. And going for the third and final time, $1.8 million, and Out. sold 1.8 million. 416,417. دیگه از اینجا به بعد تصمیم گرفتیم خب اوکی لامبورگینی رو ولش کن، بریم بعداً واسه اصل قضیه پاگانیه، گرونترین پاگانی دنیا. امید جان بریم برای گرونترین پاگانی دنیا. اوکی بریم. ولی فکر کنم لابلاش هنوز یکی دو تا ماشین دیگه هم بودن. الان یه تسلا سایبر تراک میاد. من خب میرم دبی و میام. تسلا سایبر تراک خب خیلی خفنه ریخته ماشین. گفتم اوکی اگه ماشین تو دبی بزنمش تو دبی بمونه واسه زیر پام بخرم سایبر تراک. I think it will go more than 100 today. Tesla Cybertruck, ich wollte schon immer einen haben. Ich krieg keinen in Deutschland. Ich krieg ihn auch nicht zugelassen in Deutschland, aber als Deko. Well, isn't it? It's wonderful, really, isn't it? Showing here outside has been the most photographed vehicle in the sale. And what shall we say? 60,000 anyway? 60,000. 60,000 surely. 65. 65. 70. 80, 90, 100. 100, 100,000 don't bid, 100, 110. You sure? Are we 100 and where are we? 120,000. Thank you, sir. Da hat gerade ein Kind einen Cybertruck gekauft. With I think this time, sir, you may be the winner at 120,000 for the Cybertruck at $120,000. We are your car, sir. Well done, 120,000. $120,000 بابت یه سایبر تراک. آره ولی هر کی که اون ماشینا خرید گرون خرید اون دیگه. تو همون میرفت دبی شیخ زاید رود با $120,000 میتونست ماشین بخره. پول 120 هم نده تا. Now it's getting serious. Also jetzt wird's heftig, Leute. Also jetzt ist auch so, dass gerade bei mir der Puls gerade ins Unendliche schießt. Ich bin bereit, einen Preis zu gehen, der extrem viel ist. Also es ist extrem viel Geld, trotzdem immer noch wenig fürs Auto. Einmal tief durchatmen. Ich glaube, die Jungs vor mir haben sich nicht einfach so hier hingesetzt. Vor allem, wenn jetzt plötzlich auch die ganzen Scheiß gerade um mich herum Platz nehmen, dann wird mir mulmig. Schaut mal, die waren gerade alle noch nicht da. Aber auch am Telefon. Schau mal, schwenk einmal rüber. Now it's me against the rest of the world. Everybody is standing around us. Everybody, the sheikhs are standing. Sheikhs around me, telephone bidders from all around the world. Let's see what happens. حالا داستان این پاگانی چیه؟ به این پاگانی یه وان آف وانه. اون صاحبی که اون موقع این پاگانی سفارش داد، یعنی اصلا رو هم رفته از این مدل 20 تا بیشتر نبوده. ولی گفت من نمیخوام ماشینم مثل اون یکی 20 تا باشه. میخوام خیلی تک باشه. میخوام همطوری پاگانی این ماشین رو واسم بسازه که من با این ماشین بتونم برم تو پیست. خب دیگه یه چیزی در آوردن و تا امروز یکی از خواسته‌ترین پاگانی‌های دنیاست. یعنی یه ماشینی که واقعا وان آف وانه. اصلا ازش نیست تو دنیا. آره دقیقاً. خیلی خفنه. What a trophy car, just
not just for now, but definitely for the future. And it's an honor for us at RM Sotheby's to be offering this magnificent car. What should we say? You tell me. $6 million? $6 million? $6 million. $6 million I'm bid. Thank you, sir. 6.5 million. 7 million. 7.5. Try another one. 7.6. We won't go down to those smaller numbers yet, but we will at the end. We're still a bit early for that, sir. At 7.5 we have. Any more bids at 7.5? به من جواب میده ما با این عددهای کوچیک الان کار نمی‌کنیم. آره در آخر کار از آخر. ببین حاضر باشید 7 میلیون و 600 هزار دلار خرج بکنید به اضافه تمام مالیاتاش که میاد روش 10 میلیون. یعنی حاضر باشید بگید آقا 10 میلیون یارو برینه بهت بگه بابا برو جان. اصلا حساب نیست. Bei 7.5 nämlich und keine 7.6 mehr. Bro, shall we go? 8. Go? 8. 8? یعنی تا 8 میلیون هم رفتید. بذار یه بار این 8 میلیون رو با هم حساب کنیم. 8 میلیون دلار خب اوکی. به اضافه 13% کمیشن صادراتی میشه 9 میلیون و 40. این ماشین رو بیارم آلمان بعد گمرکیش هم بدم. این ماشین گمرکی 10% گمرکی. قبلش من یه سوال خیلی جالب. این ماشین تو دبی بخوای بیاریش آلمان اول با چی میاریش؟ با هواپیما دیگه. هواپیما میاریم. خب 100% چون با کشتی نمیتونی بیاریش. میشه ولی کسی چه این کاری نمیکنه. کسی جرئت نمیکنه. کانتینر قرار 10 میلیون رو بذاره توی کانتینر 3 ماه بفرسته حالا ان شاء الله میرسه. هزینه چقدر میشه؟ 30,000 تا. 30,000 یورو که اون ماشین رو بتونی بیاری. آره. اوکی. دقیقاً. 10% گمرکی میشه 9 میلیون و 944 به اضافه 19% VAT آلمان به اضافه حملش بگو 30,000 تا 12 میلیون. بعد واسه همینه که اگه حواست نباشه مثلا مبتدی باشی تو 8 میلیون رو داری تو جیبت ولی میخری بعد میبینی اوه 4 میلیون دیگه هم باید بدم و این خیلی بده. واسه بعد حساب کتاب همه جا رو بکن. $8 million. Try another one, Stefan. Are we coming in at 8 million? 8.5. Gus, should we try another one? We're $8.5 million. $9 million. When 7.68 is not enough, already 9 million plus 13% commission plus taxes plus VAT, it's going to be the most expensive Pagani ever. 9.75 million. New bidder at $9.75 million for the Pagani sitting here. At 9.75 million. At 9.75. 9.8? $9.8 million. 9.85. It's all on the telephones here. They're working hard at 9.85. Well, the car is selling at $9.85 million here at RM Sotheby's in Dubai. At $9.85 million, the car is sold. 9 میلیون و 850 هزار دلار فروخته شد. حالا یه چیزی بهت بگم تو اگه 8 میلیون هم خریدی باید 12 در میومد تقریبا. خب آره دیگه ولی ببین ما درست حساب کتاب کرده بودیم. ما گفتیم رو 8 که یکی 2 میلیون روش بخوریم. این دیگه اون مبلغی که ما باید بخوریم رو ماشین موقعی که 8 9 میلیون یا بعدن 12 میلیون اینوست می‌کنیم. ببین ماشین وقتی 1 در 1 یعنی که قیمتش نمیاد پایین فقط میره بالا. و تصمیمی که امید گرفت دقیقاً اینه. امید می‌خواست این ماشین رو بخره نه برای اینکه مثلا نگه داره 10 سال تو خونش بعد 10 سال بفروشش. عرفتون بود که بخری سری بفروشی و قیمتش تو بازار جوری بود که اگه می‌خریدی سود نمی‌کردی. Well, they just keep on coming. We've gone from Zonda to Valkyrie this time, showing here. Isn't the car magnificent? In the room here in Dubai, and telephones connected. Thank you. Telephones connected. And what should we say? $1 million? $1 million. Thank you. 1 million. I'm bid. 1.2. 1.4. I do see you, sir. 1.4. Would you like to come in? 1.6. 1.8. The guy is not knowing what he's buying. He's paying too much. Car needs service. For the service, you need to bring the car right now to US or to Germany. 100K for the service, which is due right now. I sell you this car even more beautiful for 2.6. 2 million. Hello, sir. 2.2 million. I'm bid. Any more bids at 2.2 million? It's your car at the moment, sir. 2.3 million. Stefan, Glückwunsch. Glückwunsch. 9,85. 2.35. At 2.35 million. The car is here with Peter Warman, with your client there at 2.35 million. The car is selling. Make no mistake here at the front row. Make no mistake at the back and make no mistake down here. Are we done? 2.35 million. You sure? 2.35 million. Your car.
خب بچه‌ها عجب مزایده‌ای بود، واقعا هیجان خیلی خیلی زیاد. من فکر می‌کنم 2 تا 3 تا 4 تا ردبول خوردم. خودم هنوز که هنوز خیلی هایپم، ولی خب چی بهتون بگم بچه‌ها. اوه جان منی که اینجا نشسته بودم داشتم از استرس می‌بردم، ولی بیا یه قول به بیننده‌ها بدیم. قول بدیم که سری بعد با هم بریم. اوکی مزایده بعدی که رفتم نه مزایده بعدی که رفتم با هم میریم که کامل با هم به فارسی یه هم قول پارش دیگه هم بکنیم. بعد بریم. یه روز قبلش زنگ نزنیم مهران پاشو بیا چه می‌دونم 2 روز لس آنجلس. زنگ می‌زنم باشه 2 روز قبلش زنگ می‌زنم. ببین اگه با هم رفتیم اون برگر رو میدم دست تو که تو دستت همیشه ببری بالا که پرچم ایران ما دوتا ببریم بالا باشه. قول. اوکی دیل. بچه اگه شما میخواید که من و امید با هم بریم تو مزایده بعدی و چند تا ماشین خفن براتون بگیریم و پرچم ایران رو ببریم بالا، حتما برامون توی کامنت ها 2 تا قلب بذارید.